برون آرم دار از فرقه دشمن. مرحبا ای علی اکبر من، چه دشوار از حرفت بر من ای سرو سهی بالا. الهی آن که از جدت بنوشی آب کوثر را، زبانت را برون آور گذارم در دهان من. برو در جنگ که این دم میرسم از پی تو را شبیب با من چه در نظر است، لب پدر ز لب من هنوز خوشتر است. علی جانم بیا که در دهنم خاتم رسول مجید گذارم ای چمن آرای عرصه امید. گشتم ای پدر مهربان من، گویی که گشت چشمه آبی در دهان من. دوباره رسم از پی کارزار، که از جان اعدا برآرم دمار. اگر خسته جانی بگو یا حسین، اگر ناتوانی بلندتر بگو یا حسین. تا چند بر سگاه میدان علی اکبر، سازی تو شجاعت همچو گرزان علی اکبر. تا چند بریز ما سر و دست، آینه صبر و تاب بشکست. میروم در کنار نخلستان، در پس نخل میشوم پنهان. تا زنم ضربتی ز راه وفا، بر علی اکبر فرشته لقا. منقذ مره ای امیر شریر، به کجا می روی تو با شمشیر؟ میروم تازه تیغ پر جوهر، شکافم سر علی اکبر.
نه امیر، رحم کن بر جوانیش به خدا که غریب است تو یک و تنها. نه سردار، تا بر او ضربتی ز کین نزنم خورد و خوابی در این زمین نکنم. رفت منقذ نعین پر شر و شیر، بی پسر شد یقین امام حسین. شاهد توی امیر شرر که منم قاتل علی اکبر. علی اکبر باز آمدم که گل بکارم، باز آمدم که گل بکارم، داغت به دل حسین گذارم. مظلوم حسین جان یا شاه نجف، بیعت ما با تو درست است. لعنت به کسی باد که عهدش به تو سست است. اگر خسته جانی بگو یا علی، اگر ناتوانی مریض و مطلب و حاجت داری مرتب بگو یا علی. امان از نام جوان مرد، امان از زهد. بابا جا حسین، بابا
علی امید دل بابا علی جان عمو جان عباس علی ستای سرم آی ناجوانک برم بابا جانم آی علی جان آی داغ جوالی امان از داغ جوال من امیدوارم پدر داغ دیده تو مجلس نباشه به خدا داغ جوان سخت من آجد دارا گرفت دارا آخه به دل داشتم آرزو ای خدا شب شو بندم به دستم حنا